ассалому алайкум шунавандаҳои арҷманд. ба таваҷҷӯҳи шумо гуфтор аз силсилаи хониши адабӣ. қироати китоби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон «Тоҷикон дар оинаи таърих аз ориён то сомониён». китоби сеюм, гуфтори 57. از این لحاظ خوب می شد که امروز نیز کشورهای مسلمان و سازمانهای گوناگونی بین المللی اسلامی قبل از همه سازمان کنفرانس اسلامی و بانک اسلامی در این مرحله نازک و حساسی جهانی شوی خطرهای عمومی بشری برای تأمین شرایط مساعد همکاری، پیشرفت اقتصادی، بالا بردن سطح زندگی مردم، حفظ اعتبار و سیمای واقعی اسلام، پیشگیری روحیه ضد اسلامی و حقوق معنوی مسلمانان، تبلیغ و تشویق فرهنگ صلح، گفتگوی تمدنها و همزیستی آسایشته بشریت اقدامات ضروری را عملی گردانند. گذشته از این، واقعیت پرتلاطم روز و افزایش خطرهای گلوبالی تقویت نقش عملی سازمانهای گوناگون منطقوی، بین منطقوی و بین المللی را تقاضا می نماید. ما نقش سازمان ملل متحد را در تنظیم و سمت‌دهی نظام نوین جهانی، حل و فصل مسائل بین المللی و پیشگیری خطرهای گلوبالی همچون نقش مرکزی ارزیابی می کنیم. برای این باز هم دقیق و مشخص نمودنی اسنادهای حقوقی و قانونگذاری بین المللی، متحد ساختن اقتدار و امکانیت‌های دولت‌های عضو سازمان برای رعایت بیچون و چرا و عملی گردیدن عهده‌داری و شرطنامه‌های بین الخلقی، وسعت دادن مکانیزم‌های نظارتی و محکموی عمومی بشری به خاطر پایداری صلح و امنیت و بی‌خطری ساکنان سیاره، به نظر من تدبیرهای می باشند که به افزودن نفوذ و اعتبار سازمان ملل متحد مساعدت می کنند. در عین حال دیگر سازمانهای بزرگ بین المللی، قبل از همه سازمان امنیت و همکاری در اروپا، سازمان همکاری های شانگهای، سازمان امنیت دست جمعی، جامعه اقتصادی اورو-آسیا و غیره می توانند با هدف مشخص در تطبیق مقصدهای آیین ناموی و همکاری و همدستی نزدیک با سازمان ملل متحد در برطرف نمودن اختلاف و درگیری ها، هنگام جویی و یکتازی ها، پشتیبانی صلح و امنیت جهانی و پیشگیری خطرهای گلوبالی نقش مؤثر بازند. جانب تاجیکستان شرکت فعال را در مبارزه مشترک با تهدیدهای گلوبالی از قبیل تروریسم، اکستریمیسم، گردش غیرقانونی مواد مخدر، قاچاق سلاح و جنایت‌های متشکلانه ترانسمیلی از سمت‌های افضلیتناک سیاست بین المللی خود می‌داند. بخصوص مبارزه بی امان علیه قاچاق مواد مخدر که نه تنها به کشورهای آسیای مرکزی بلکه به اروپا و امریکا و حتی سراسر جهان تهدید می نماید، سال تا سال در جمهوری ما وسعت می یابد. ما بارها تأکید کرده ایم تاجیکستان چون کشوری که چندین مراتب هدف تروریسم بین المللی قرار گرفته بود، ظهورات ننگینی
تروریسم، اکستریمیسم و زوراوری را در همه شکل و نمودهای آنها قطعیاً محکوم می نماید. کشورهای پیشرفته و عموماً جامعه جهانی برای از بین بردن عاملهای تولید کننده خطرهای نو پیش از همه تروریسم و اکستریمیسم باید یک جایه مبارزه برند. ولی چنان که مشاهده می شود تطبیق سیاست استاندارد دوگانه هنوز هم ادامه دارد. مثلا باعث تأسف و تعجب است که اداره راهبری و سمدهی یک قطار حزب‌های اکستریمیستی در مرکز بعضی کشورهای پیشرفته اروپا فعالیت می کند. دیگر اینکه به همه اعمال ضد انسانی گناهکار دانستن دین مبین اسلام و مردم مسلمان عاقبت خوب ندارد. فراموش نباید کرد که اسلام در اصل و ذات خود دین صلح پرور و خلاف دشمنی و عداوت نسبت به پیروان دینهای مسیحی، بودایی، زردشتی و یهودی بوده جوهری بشردوستی و انسانگرایی دارد. قوه‌های تخریبکار و گروه‌های تروریستی اسلام را تنها به صفت بیرق یا نقاب اعمال ننگین خود استفاده می‌برند که این بی‌شبهه باعث بدنامی دین اسلام و شرف مسلمانان می‌گردد. حادثه‌های دهشتبار و عملهای ننگین تروریستی که سالهای آخر در فدراسیون روسیه، عراق، اسپانیا، انگلیا و دیگر کشورهای جهان روی دادند و سببگار قربان شدن صدها نفر کودکان و زنان گردیدند، تمام جهان را به لرزه آورد. در نتیجه کردار ننگین چنین قوه‌های تروریستی مردم مسلمان در کشورهای گوناگون عالم تحت فشار و تعقیب قرار می‌گیرد. تاجیکستان همچون کشوری از عملهای تروریستی و تخریبکاری آسیب دیده و ایجادگری نمونه نادری سازشنامه صلح آفری من بعد نیز برای تحکیم آرامی در سیاره تلاش ورزیده جهت پیشگیری و رفع خطر تروریسم، اکستریمیسم، گردش غیر قانونی مواد مخدر و دیگر جنایت‌های ترانسمیلی مبارزه بی امان خواهد برد. غایه‌های وطن دوستی، خودآگاهی و خودشناسی، احترام عنعنه و سنت‌های فرهنگ ملی همه یک جایه قسم ترکیبی سیاستی ما آید به تأمین امنیت، تحکیم استقلالیت و دولتداری ملی می باشند. در شرایط حاضره مسئله تأمین امنیت ملی و دولتی و آرامی اوضاع جامعه اهمیت اولین درجه و به غایت مهم پیدا نموده است، زیرا سالهای آخر در جهان یک سلسله تمایلات خطرناک از قبیل تهدید تروریسم بین المللی، اکستریمیسم و خطرهای مربوط به گردش غیر قانونی مواد مخدر، فعالیت گروه‌های جنایتکار ترانسمیلی قوت گرفته ایستادند که آنها می توانند به آرامی و ثبات منطقه و کشورهای علاهیده تأثیر منفی رسانند. خطرهای موجوده به واسطه به پایه‌های دولتداری و استقلالیت دولتی تهدید می نمایند. از این رو ما باید پیشگیری این عملهای نامطلوب را همیشه در مد نظر داشته باشیم و برای تأمین امنیت دولت، پایداری صلح و ثبات و آرامی جامعه تدبیرهای مشخص اندیشیم. دایره های سیاسی کشورهای جهان به نظر نمی گیرند که با محکوم نمودن دین اسلام و فشار آوردن به مردم مسلمان تروریسم را از بین بردن غیر امکان است. همزمان
تروریسم را تنها با استفاده قوه از بین برده نمی شود. برعکس، با نظرداشت عامل‌های پیدایش و گسترش آن، باید دولت‌های پیشرفته به کشورهای قفا مانده و رو به ترقی و در پست کردن سطح کم بضاعتی در جهان کمک کرده گفتگوی تمدن‌ها را گسترش دهند. زیرا در آغاز عصر 21 مردم مسلمان که شماره اشان در جهان بیش از 1,300,000,000 نفر می باشد، در مرحله نسبتاً حساس و سرنوشت سازی دولت‌های رو به ترقی ارزیابی می گردند. تروریسم، اکستریمیسم و گردش غیر قانونی مواد مخدر با افراطگرایی سیاسی و دینی و جنایت‌های متشکل ترانسمیلی ارتباط ناگسستنی داشته به امنیت و آرامی نه تنها کشورهای علاهیده بلکه تمام جامعه جهانی خطر دارند. از این رو جمهوری صاحب استقلال تاجیکستان با تأمین امنیت دولت خود و حفظ دستاوردهای استقلالیت به آرامی و ثبات اهل بشر مساعدت می نماید. با نظرداشت تهدیدهای مذکور، ما وحدت ملی و رضایت جامعه را که ملت تاجیک را از جدایی و پراکندگی نجات بخشید، عامل اساسی کل دستاوردهای امروزه ملت و دولت خود می شماریم و آنها را قدر و حفظ می نماییم. تشکیل جامعه دموکراتی حقوق بنیاد و دنیوی با نظر داشت سنت و عنعنه‌های دولتداری ملی، ارزش‌های اخلاقی و اجتماعی و فرهنگی و معنوی خلق راهی است که آن را مردم تاجیک بعد چشیدن میوه تلخ جنگ شهروندی انتخاب نموده است و ما با همین راه پیش می رویم. در اصل جامعه دموکراتی و حقوق بنیاد محض به شهروندان تکیه می کند که از جهت سیاسی و حقوقی با معرفت به حفظ عدالت قادر، به رعایت ولایت قانون و بنیاد جامعه شهروندی آماده باشند. دولت صاحب استقلال تاجیکان معیارهای اصیل دموکراسی را همچون عامل پیشرفت جامعه اعتراف نموده، من بعد نیز برای انکشاف جامعه شهروندی شرایط مساعد فراهم می آورد. هدف از تشکل جامعه شهروندی هرچی بیشتر فراهم آوردن آزادی فعالیت برای شهروندان و حزب‌های سیاسی و اتحادیه‌های جمعیتی به طرز حیات متمدن مطابق شدن آنها و اشتراک دایره وسیع مردم در حیات سیاسی و اقتصادی و اجتماعی می باشد. ثبات وضع سیاسی در کشور ما توسط همکاری میان حکومت و سازمان‌های گوناگون جمعیتی و سیاسی تأمین می گردد و این همکاری به رضایت و همدیگر فهمی در جامعه مساعدت می کند. واقعاً دموکراتیکانی جامعه روند موسمی نیست و دموکراسی را در یک دوره معینی کوتاه جاری کردن و فراهم آوردن غیر امکان می باشد. همزمان در مرحله از یک ساخت به ساختی دیگر گذشتن جمعیت به میان آمدن مشکلات و نارسایی‌های زیاد ناگزیر است. تاجیکستان حالا در سرگه راه رشد جامعه دموکراتی قرار دارد. از این رو جامعه را به طور صنعی
به تطبیق پره مکانیزم های دموکراسی وادار کردن ممکن نیست. جامعه تاجیکستان حالا باید امکانیت های امروزه را واقع بینانه ارزیابی نماید و در زمینه رضایت و وحدت ملی، صلح و آسایش و تأمین امنیت تدریجاً پیش رود، زیرا هر یک خلق به فرهنگ و عنعنه و سنت‌های ملی تکیه نموده با راه خاص خود انکشاف می‌یابد. تکمیل نظام سیاسی باید طوری براه مانده شود که با کاهش جدی و قطعی کروپسیا، بیوروکراتیزم و پدیده‌های دیگری منفی که اصلاً زاده روندهای خرابگری مرحله بحران سیاسی و دوران مرکبی بعد نزاع می باشند مساعدت نماید. ما به شرافت استقلالیت به دستاوردهای بی‌نظیر سیاسی و فرهنگی نائل شده باشیم هم امروز اتحاد و یگانگی و وحدت ملی، معرفت و آگاهی سیاسی، خودشناسی و خودآگاهی و احساس وطنداری برای هر فرد از هر وقت بیشتر ضرور است. زیرا یکی از رکنهای اساسی تشکلی دولتداری ملی و خودشناسی ملی فرهنگ و معرفت بلند سیاسی، وطندوستی و وطنداری بوده ما را وادار می سازد که ماهیت همه گونه اختلاف و جدای اندازی را درک نماییم. احساس نجیب وطنداری و صلح و آسایش را در عرفیت یک رکن ایمان می گویند. منبع و اساسهای بنیادی وحدت ملی و تحکیم دولتداری در تاجیکستان از متحدی خلق و پایداری صلح و ثبات، بلند برداشتن حس وطندوستی و وطنپروری مردم، خودشناسی و خودآگاهی و افتخار ملی، تقویت بخشیدن به مقام دولت همچون حامی و کفیل حفظ منفعت‌های خلق، افزایش نیروی اقتصادی کشور و نفوذ و اعتباری بین المللی آن عبارتند. برای آنکه زمینه‌های بنیادی ذکر شده باز هم پایدار و استوار گردند، باید اراده مردم و اندیشه ملی به هدفهای پیش گرفته موافقت نمایند. اینچنین نیروی ذهنی جامعه به منفعت رشد روزافزون وطن فعالیت کند. وظیفه اولین درجه همه ما استقلالیت دولتمان را مستحکم کرده نسل نورس و جوان را در روحیه وطندوستی و افتخار ملی، صداقت به عنعنه و سنت‌های تاریخی و فرهنگی ملت و احترام به ارزش‌های عمومی بشری تربیه نمودن است. آنها باید شخصانی صاحب معرفت، با فرهنگ، متمدن، ایجادکار، نامبرداری ملت قدیمه و دولتی صاحب استقلالی تاجیکستان باشند. باور دارم که در طول این 15 سال آزادی، اراده و اختیار همه فرزندان باننگ و ناموس ملت رسالت و اصالت این سنه سرنوشت ساز و فرخنده را درک نموده، حفظ دستاوردهای استقلالیت، پشتیبانی امنیت ملی و دولتی، تحکیم صلح و وحدت و ثبات سیاسی، تأمین رشد تدریجی اقتصادیات و هدفهای استراتژی سازندگی، ترقیات با مرامی وطنی عزیز و بنیاد جامعه شهروندی را از مقدسترین و والاترین وظیفه های خود می دانند. ایمان کامل دارم که شاهراه 1000 ساله سیوم برای ما عصر تحکیم استقلالیت کشور
رشد و نموی دولتداری ملی عصری دستاوردهای بی‌نظیر سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی کشورمان خواهد شد. شاهراهی عصری نو کشوری صاحب استقلالی ما را به سوی جامعه متمدن جهانی و آینده نیک و آسوده هدایت خواهد نمود. باب دوم، بهار و خزان تمدن آریایی در منطقه های آسیای مرکزی. نظری به تشکل تاریخی اقوام آریایی و گسترش آیین‌های دولتداری. بزرگترین تمدن‌های جهانی اصلاً در ساحل دریاهای سیراب و وادی‌های حاصلخیز پیدا شده، سپس شهرت عالمگیر یافتند. تمدن مصر قدیم در کنارهای دریای عظیم نیل، تمدن بابل و آشور در منطقه‌های حاصلخیز میان رودهای بزرگ دجله و فرات، تمدن هند در همواری‌های پهناوری ساحل رودهای هند و گنگ، تمدن چین در پهناهای بین دریاهای خوانخه و ینسزی پدید آمده. من بعد با تشکل و تحول و انکشاف تمدن بشری مساعدت نمودند. تمدن آریایی که یکی از قدیمترین و با نفوذترین تمدن‌های بشری است، بعدی به آسیای میانه آمدن و ساکن شدن قوم‌های آریایی در مرزهای حاصلخیز بین دریاهای آمو و سیر یکسرت عرض هستی نمود. سپس در جریان مهاجرت و کشورگشایی‌ها و گسترش رابطه‌های مدنی و تجارتی، خصوصاً توسط راه بزرگ ابریشم به 4 سمت عالم پهن شده، از سرزمین هند تا کنارهای یونان دامن گسترد. سرنوشت آریایی ها که ما تاجیکان نیز در قطار چندین خلقیت های متمدن عالم یکی از میراثداران اصیل آن هستیم، از جمله صحیفه های بسا رنگین و شگفت‌انگیز تاریخ بشر است. این تمدن با همه برد و باختش برای ملت ما یک رکن اساسی تاریخ سرنوشت، عرصه بود و باش، پیدایش و تشکل نخستین آیین‌های دولتداری، جولانگه دین و آیین یکتاپرستی، تکامل فرهنگ و ارزش‌های ملی، عرصه خودشناسی و جهانشناسی گردیده است. از این لحاظ در سال بزرگداشت تمدن آریایی نظر افکندن به آغاز بهار و تقدیر تاریخی آریایی های ماورای رود آموی و سیر و حدودهای آسیای میانه که به سرنوشت ازلی و پیدایش و تشکل ملت تاجیک ارتباط بیواسطه دارند، به نظر من دیدگاه خواننده را وسیع‌تر و برداشت علمی و خلاصه های او را واضح‌تر خواهد نمود. از مسکن نخستین اقوام آریایی در دوره‌های قدیم چندان معلوماتی صحیح و اعتماد بخشی نیست. بعضی عالمان تخمین می‌زنند که مسکن اصلی آنها احتمالاً در دشت‌های جنوب روسیه، پهناهای نزد اورال و جنوبی سیبیر، اطراف بحر خزر، کاسپی و سیاه، اینچنین کرانه بحر ارال واقع بوده. این قومها در بین 1005 و 3 قبل از میلاد به حدود آسیای میانه
و واحه‌های پهناوری رودی آموی و سیر پایین شدند. از روی معلومات قدیمترین کتاب مقدس آریایی ها اویستا، بندهای 143-144 فروردین یشت برمی آید که زمان اقوام آریایی در یک سرزمینی مشترک و پهناور و سرسبزی آبادان میزیستند که این جایگاه ایریان ویجه نام داشته، آن را خدای نیکی اهورامزدا حمایتگر و پشتیبان بوده است. محض در همین بندهای فروردین یشت اهورامزدا و مردان و زنانی پاکدینی سرزمینی ایریا، تویریا، سیریم، سین و داخ درود فرستاده آنها را ستایش و نیایش می کند. ولی از قضا اهریمنی بدخواه به سری آنها زمستانی سخت و سرماهای آفتبار را می آورد که خنوکی و یخبندی ها تا 10 ماه طول می کشند. همچنین در اویستا بنده هیشن دین کرد، علال خصوص شاهنامه فردوسی آید به سلطنت پیشدادیان و کیانیان قصه های اساطیری عجیبی آمده، از آغاز پادشاهی کیومرث تا منوچهر، دوره طلیعه تمدنی کشف زراعت، پوشیدن لباس و پختن غذا، ساختن مسکن و پدید آمدن پیشه های مختلف ذکر شده است. دیرتر در بنده هیشن باب 31 سطرهای 9-14 آمده است که در زمان پادشاهی فریدون قومهای آریایی در ایریان و ایجه قلمروی آریانا در حدود یک مملکتی پهناور تحت فرمان پادشاهی یگانه بسا آسوده حال و دوستانه میزیستند. فریدون در آوان پیرانسالی کشورش را بین 3 پسری خود سلم، تور و ایرج تقسیم نمود. ایریا به معنای سرزمینی آریا و مردم آریایی به ایرج نصیب گشت. تویریا به معنای سرزمینی توران و قوم تورانی به تور و تورسیریا به معنای سرزمینی سلم و قوم سلمیان به سلم سپرده شد. این روایت در چندین سرچشمه های پهلوی و اکثری تاریخ نامه های عهد اسلام از جمله تاریخ تبری، فارس نامه ابن بلخی، مروج الذهب مسعودی، شاهنامه فردوسی و غیره مفصل تر بیان شده است. در اویستا نیاگان دور ما جهان را به 7 کشور یا اقلیم تقسیم کردند که در آن پادشاهان دادگری پیشدادی از جمله طهمورث و جمشید چون شهریاران نخستین این کشورها توصیف شدند. ابراهیم پوری داوود، اوستاشناس معروف ایرانی، می نویسد که مطابق معلومات یشت‌های اوستا، خوانیرس سرزمینی مرکزی و وطنی پهناوری نیاگانی آریایی ما محسوب گشته از جهت مساحت برابری 6 کشوری دیگر بوده است. ایریان و ایجه نه تنها هسته، مرکز و محل مقدسی خوانیرس نه تنها خواستگاه آریایی ها و وطنی زردوشت، دینی نخستینی یکتا پرستی، بلکه مرکزی شهرها و جایهای مقدسی دینی کهنی مزدایی و دینی جدید می باشد. این وطنی بهشتی آریایی ها گهواره داستانهای پهلوانی، میدان مسابقه های ناموران، وطنی یشت های کهن و گات ها بوده. اولین ترانه های ریگوید مست در همین محل ها از طرف ریشی های تورانی سروده شده است. شنونده های گرامی،
шумо гуфтори 57-ро аз китоби президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон тоҷикон дар оинаи таърих аз ориён то сомониён шунидед. ровӣ ализода абдурашиди хуҷамқул, коргардон шералии нағзалӣ. поёни гуфтор аз силсилаи хониши адабӣ. шод бошед.